یکی از شگفتی‌های دنیای امروز چینه. اینه که در واقع چی شد که چین هم چی شد؟ چون ما امروز ممکنه چین رو ببینیم بالای جدول اقتصادی دنیا، نمودارا همه رو به رشد، داره اقتصاد اول دنیا میشه و خیلی تصورم نتونیم بکنیم که چند دهه پیش همین چین کشور خیلی فقیری بود. من علی بندری هستم، این کانال یوتیوب بی پلاسه. اینجا می‌خوایم خیلی مختصر درباره این تغییر بزرگ چین صحبت کنیم. خب خیلی واضحه که توی چند دقیقه نمیشه توضیح داد که این تحول اقتصادی بزرگ چطوری اتفاق افتاده. نه تنها وقتش کافی نیست، بلکه اصلا من سوادش رو ندارم، دانشش رو ندارم. منتها به قدر خودم یه مقداری خوندم این طرف و اون طرف و میخوام اون چیزی رو که پیدا کردم بگم و بعدم اگر که شما هم علاقه داشته باشید و خودم هم همچنان کنجکاوی داشته باشم اینو میخوام جلوتر ببرم و یه خورده بیشتر دربارش بخونم. اول ولی طبق معمول باید یه نگاه بکنیم به زمینه تاریخی. توی پادکست بی پلاس هم ما یه اپیزود چین داریم، خلاصه کتاب چین کیسینجر رو اونجا دربارش صحبت کردیم. اونجا هم گفتیم که قرن 19 رو چینیا بهش میگن قرن تحقیر. خیلی اوضاع چین خراب بود. در طول تاریخ البته گفتیم چین بالا پایین داشته، هی قوی میشده و قدرتمند شدنش اینطوری بوده که متحد میشدن همه با هم. بعد دوباره اینا جدا میشدن، بعد یه مدتی که جدا میموندن دوباره یکی میومده متحد میشدن. قرن 19 اوضاع خراب بود. قرن 20 هم با جنگ داخلی شروع شد. چند دهه بین کمونیست ها و ملیگراها. این جنگ داخلی 1949 با پیروزی کمونیستا به رهبری مائو تمام شد. کمونیستا پیروز شدند، مائو شد رهبر بزرگ چین، جمهوری خلق چین تأسیس شد، People Republic of China PRC، و اون ملیگراهای هم که شکست خورده بودن رفتن تایوان و اونجا واسه خودشون یه دولتی درست کردن که اینا رو حالا توی یک ویدیوی دیگری توضیح میدیم. مائو از 1949 تا 1976 در رأس قدرت در چین. وقتی هم که آمد بهشت روی زمین درست میکنم، چین رو به قدرت واقعی خودش برمیگردونم و چی خیلی هم شخصیت مهمیه، از مهمترین شخصیت‌های قرن 20. حالا شاید یه بار مفصل درباره مائو صحبت کردیم، ولی خب چند دهه‌ای که بود برنامه‌های اقتصادی بلندپروازانه، صنعتی کردن تو کشاورزی، برنامه‌های خیلی عجیب غریب، برنامه‌های فرهنگی، انقلاب فرهنگی، پاکسازی‌های سیاسی، برنامه‌های عموماً ناکارآمد، ناکارا و بعضاً فاجعه بار دیگه. بعضیاشو میدونیم، بعضیاش رو هم باید خورده بخونیم دربارشون یاد بگیریم. جمعیت چین هم در زمان همین آقای مائو از 550 میلیون نفر شد 900 میلیون نفر. منتها مائو در 1976 مرد. تغییرات بزرگی که در چین اتفاق افتاد همه مال بعد از مائوه و این خودش خیلی حرفه، چون داریم میگیم مائو یکی از شخصیت‌های اثرگذار و مهم قرن 20. تغییر چین هم داریم میگیم از تغییرات و اتفاقات خیلی مهم نیمه دوم قرن 20. منتها این تغییرات همش مال دوران بعد از مائو، چون سال 1976 که مائو مرد چین هیچ شباهتی به چین امروز نداشت. 40 سال پیش اقتصاد چین اقتصادی بود فقیر، ضعیف، کوچیک و جدا افتاده از دنیا. تغییرات از همون 1979 شروع شد ریز ریز، ولی از 1981 خیلی جدی تر شد. از اون دوره دوران شکوفایی و اوجگیری اقتصادی چین شروع شد. رشد اقتصاد هر 8 سال جی دی پیش مثلا 2 برابر شد، 800 میلیون نفر رو از فقر بیرون کشید. خیلی اتفاقات اقتصادی شگفت انگیزی افتاد و البته حالا توی سالهای اخیر رشدش یه مقدار کم شده، پایدارتر شده، ولی خب میدونیم دیگه جایگاهش رو در صنعت و تجارت دنیا و دیگه الان در قدرت سیاسی در دنیا میدونیم که کجاست. تغییرات چطوری شروع شد؟ بعد از مائو رهبران حزب کمونیست آمدن گفتن که خب این همه چی رو از مرکز و از بالا برنامه ریزی کنیم، بدیم پایین اجرا کنن در شهرها و کارخونه‌ها و استان‌ها و همه چی، این خب به وضوح جواب نمیده. باید طرحی نو دراندازی. منتها ما کمونیست هستیم، ما نمیخوایم بیفتیم تو بغل سرمایه‌داری، میخوایم با حفظ هویت خودمون این کار رو بکنیم. واقعا هم لازم بود یه کاری بکنن دیگه. نگاه میکردن به دور و برشون، تایوان، هنگ کنگ، سنگاپور، کره جنوبی، ژاپن، اینا همه در حال درخشش اقتصادی. چین اون وقت با این همه منابع اوضاعش خیلی خراب. چه کنیم؟ دخالت دولت رو کم میکنیم، کمونیست میمونیم، ولی ریز ریز شروع میکنیم یه جاهایی رو باز کردن، یه خورده استقلال عمل دادن به مثلا کارخونه ها. دیگه براشون سهمیه تعیین نمیکنیم که شما اینقدر باید از این چیز تولید کنی و با این قیمت به ما بفروشی و
مثلا انقدر تو میرسه که پول بدی به کارگرا، بقیه‌اش هم میشه سود دولت. دیگه این کارو نخواهیم کرد. مشوقایی تعریف میکنیم که خودشون پروداکتیویتی رو ببرن بالا. توی کشاورزی هم همینطور، یه سیستم کشاورزی جدید که مشوق داشته باشن کشاورزا، بهره وری بره بالا. و حالا سیاستایی که اینجا ما توی ریزش نمیخوایم بریم واقعا، ولی میخوایم بگیم که این تغییرات ریز ریز اتفاق افتاد، کم کم اتفاق افتاد. رهبری که در زمانش این اتفاقات افتاد، رهبر عالی مقام چین دن ژیاوپینگ بود. این رهبر عالی مقام و اینا هم یه اصطلاح سیاسیه، خیلی پیچیده است که مثلا واقعا پستش چیه، رهبر کیه، اینا من وارد اوناش نمیخوام بشم. ما به اسم رهبر میشناسیم دیگه، الان که دیگه اصلا تقریبا میگن رئیس جمهور. ولی این آقای دن ژیاوپینگ بود. ایشون کمونیست بود از قبل، وفادار، در رکاب مائو مبارزه کرده بود، کار سیاسی کرده بود، البته درس خونده فرانسه بود، ولی بعد رفته بود روسیه هم مثلا درس کمونیستی خونده بود و بعدم توی حزب بود. منتها تو دوره پاکسازی 2 بار ایشون پاکسازی شده بود. یه مقدار همون موقع میگفتن تفکرات راستگرایانه داره. حالا راستگرایانه توی دنیای مثلا حزب کمونیست چین دیگه. ایشون آمد با سیاست ریفورم اند ریوپنینگ، اصلاحات و بازگشایی تجاری، اینا اصلا منظور سیاسی نیست اینجا ها، اصلاحات اقتصادی، بازگشایی هم تجاری. و یکی از کارهای خیلی مهمی که کردن این بود که اومدن چند تا منطقه ویژه اقتصادی درست کردن، 4 تا در واقع به مرور هم درست کردن. اول یکی، بعد دیگرانی رو اضافه کردن، نزدیک مرزها، نزدیک مثلا مرز هنگ کنگ یا نزدیک مرزهای دیگه. و تغییراتی رو که می‌خواستن انجام بدن، بازگشایی که می‌خواستن انجام بدن، از اینجاها شروع کردن. نتیجهش رو که اینجا دیدن، بعد اومدن همون مدل رو در سطح کشور هم پیاده کردن. اولیه اینا کدوم بود؟ منطقه ویژه اقتصادی شنزن. این خیلی جالبه. این همونی که گفتم نزدیک هنگ کنگ هم هست. اول اینجا گفتن که خب سرمایه‌گذار خارجی اینجا میپذیریم، آزادی تجارت رو اینجا یه خورده‌ای برقرار میکنیم. جاش هم حالا نزدیک هنگ کنگ بودنش مهمه، به خاطر اینکه هنگ کنگ اون موقع اصلا جزء چین نیست دیگه. حالا هنگ کنگ یه داستانی داره، یه جای دیگه تعریف میکنیم. هنگ کنگ اون موقع جدا از چینه، مستقل از دولت چین. این شهر هیچی نبود اون موقع، واقعا هیچی نبود، نه مدرسه درست حسابی، نه خیلی صنعتی، نه هیچ، نه جمعیتی حتی. الان یک شهر جهانی، یک گلوبال سیتی، از این شهرهایی که کنار لندن و نیویورک و شانگهای و ایناست، مراکز جهانن اینا دیگه، همه دنیا رو به هم وصل میکنن. بورسش، بازار مالیش، دفتر شرکت‌های بزرگی که اونجا هست، تجارت، یه بندری بزرگیه در واقع در کنار یه شهر بزرگی. 20 میلیون نفر تقریبا جمعیتش انگار. بعد از نظر تعداد میلیاردر خیلی جالبه، 4مین شهر دنیاست. حالا اون ستای اولش هم جالبه بدونیم، پکن و شانگهای تو اون ستای اولن، پکن، شانگهای، نیویورک و بعدش هم همین شهر شنزن. خیلی شهر بزرگی شد، خیلی شهر مهمی شد. در دهه 90 و دهه 2000 خیلی این شهر رشد کرد. همچنان هم البته در حال رشده. منتها اون رشد اولیه‌اش یه الگویی شد. وقتی که اونجا یه خورده سیاست باز اعمال کردن، نتیجه گرفتن، اومدن اون رو بقیه چین هم پیاده کردن. اینا همه در زمان کی اتفاق افتاد؟ در زمان آقای دن ژیاوپینگ. ایشون هم از آدمای بسیار مؤثر قرن 20، معمار چین مدرن میگن. و این به نظر من خیلی جالبه که یک کشوری مثل چین در طول یک قرن 2 تا آدم داره که اینا از شخصیت‌های خیلی اساسی قرن 20 در کل جهان هستن. خیلی به نظر من این جالبه. ایشون وقتی که آمد روابط دیپلماتیک رو با آمریکا برقرار کرد، مثلا آموزش اجباری رو فکر کنم زیاد کرد، 9 سال کرد. فرزندآوری رو یه سری سیاست‌های محدود کننده‌ای روش گذاشت. با هنگ کنگ و تایوان یک سری پروژه‌هایی شروع کرد که یه مقدار عادی سازی بشه. ماجرا خیلی پرتنش بود، از تنش مقدار کم کرد. کلاً سیاستاش سنگ بنای این چینی که امروز ما میشناسیم رو گذاشت. جاده‌ای که باز شده از زمان آقای دن ژیاوپینگ باز شده. فرمون اقتصاد چین در زمان ایشون بود که از اقتصاد کاملاً کمونیستی یه خورده پیچید به سمت این اقتصادی که امروز داریم میبینیم، یک ترکیبی از سرمایه‌داری که ویژه خود چین هم هست. در زمان هیچ رهبری میگن اینقدر آدم از فقر بیرون نیامدن. این خیلی دستاورد بزرگیه دیگه. منتها با این وجود بازم قضاوت تاریخ درباره ایشون کاملا مثبت نیست، مخصوصا به خاطر اینکه فاجعه‌ای مثل میدان تیان‌آنمن در زمان ایشون اتفاق افتاده. کم اتفاقی هم نیست. جنبش دانشجویی، اعتراضاتی که دولت چین با تانک بهش جواب داد. کلی آدم اونجا کشته شدن. هنوز واقعا ابعادش هم مشخص نیست. بسیار باهاش شدید برخورد میکنه، با قصه گفتن دربارش و بیرون آمدن اطلاعاتش و اینا برخورد دولت چین خیلی شدید.
خریده، ولی قربانیانش رو از چند صد نفر میگن تا چند هزار نفر. اتفاقی که در جون 1989 افتاد در میدان تیانانمن. بگذاریم. من درباره چین کنجکاوی زیاد دارم. یک اپیزود در پادکست بی پلاس دربارش درست کردیم به نقل از کتاب کیسینجر. یه بار توی کتاب نانکینگ یه مختصری از تاریخش گفتیم. توی اینجا هم چند تا ویدیو درست کردیم، باز هم میکنیم، به شرط اینکه شما هم کنجکاو باشین، همین که واقعا این چیزها رو دوست داشته باشین اینجا ببینید. اگر اینطوریه حتما بگید، ما بهش نگاه میکنیم و باز هم اینجا درباره چین صحبت میکنیم. من علی بندری هستم. این کانال یوتیوب بی پلاس. این چی اومد؟ خب و بسیاری از اینها ناکارآمد بدون نتیجه و بعضی هاشونم ببخشید